مولم خوش اومدین. میخواستم بهتون بگم که چطوری ریجن کنم تو گرم کلش رنگ، البته ریجن یا تو گرم مسترا. دوستان که من با ریجن خورم اول سیزن تو کلش رنگ. خب عیبی نداره. خیلی ها پرسیدین گفتین چطوری این کار انجام بدم، چطوری برم بالا. اولین کار، سه تا روش داره، سه تا قانون داره. اولین کار که شما میکنین اسکواد خوب داشته باشی. اسکوادتون از دست اول دیگه نذاره حریف یک راندم بگیره. بزنین، اصلا اهمیت ندین. اگه طرف یک راندم گرفت امید داشته باشین. دو، این 630 که میبینین پر کنین. نگاه، شما هر دست بازی میکنین 10 تا میگیره. وقتی ویناتون بیشتر بشه، باز بویاتون 5 تا 6 تا به بالا بشه، با 12 تا 20 تا میره بالاتر. این پر بشه بهتون 2 ستاره میده به جای که 1 ستاره بده. 630 پر کنین بچه ها. سه، دیگه ارزم به درزتون که چنل منو دنبال کنین و لایک هم ویدیو رو بکوبین تا شورت ویدیوهای بعدی. خداحافظ.